من دارم میرم سن آنتونیو. گفتم بعد یهو دیدم این آقا سامیار قائم شهری از رفیق ما دیدم میگه اگه آیسان تنهایی میدیم منم با تو بیام. گفتم سامیار تو دیگه داری ما رو اذیت میکنی دیگه، داری هر جا میرم میگی منم میخوام با تو بیام، ولی بودم این دفعه تو رو میبرم، ولی این دیگه دفعه آخره. گفت نه دفعه بعدم من میام. بودم پس بیام. خوش آمد. کلید کرد. دیدم الان اینجا نشسته امامزاده عبدالله باشه، سبز پوشیده اومده در آمریکا رو میخواد خشک بکنه. نه میگه میخوام خشک بکنم آدمای گناهکار تو آمریکا. سامیار اون یارو رو بزن. عصا بیارم. نه عصا نه، یه دونه با بیل میزدی، با بیل بلند میکردی بیلو. یه سریا ساعت 5-6 صبح به من میزنن وای چشا خمارو آقای کونکش. ساعت 5-6 صبح کدوم خارکسته میخواد بره سر کار دیگه توپ میشه، از خواب بیدار میشی دیگه چش همه دنیا کسکش همین جوریه دیگه. آسامیان چش جوریه بیدار میشی؟ بگوی دقیقه جان؟ کثیفه؟ شما بچه بالا شهر قائم شهری؟ یعنی تو تهرونه چی؟ دقیقا بچه نابشه. چیز لهجت هم از شدی و یه چی گفت کثیفه. پیاره کینگه بنی پینه اگه نهی از کثیفه. سامیار داره خاطر بازی میکنه دیگه. 20 سال دیگه با بچهش تو میامی نشسته میگه یه همایسانی بود وای صبح میرفتیم سن آنتونیو تخم مرغ میخورد، ای گاز میداد با ماشین. سامیار اگر مثل تو 3-4 ماه اول اون که اومدم آمریکا گیر یکی مثل آیسان اسلامی میخوردم، این دنیا رو به خاک خون میکشیدم. الان همین برنامه رو داری به خاک خون بکشی یا نه؟ بزن قدش مثلا شیر مرد. من تازه آمدم. تازه ظهور کرد. بچه شماله دیگه، قائم شهر هم مازندرانه. به سر بچه هاشون ندونین حال میده با بچه های بچه محله دیگه. الان تو راه سن آنتونیو اونجا گاوداری هست، گوسفندداری هست، خاطر بازی میگم سامیار دوست داشت الان اینجا بودی. من خودم حاجی خدای عاشق اینم که اونجا باشم، ولی باید یه کس خوبم باشه اونجا بغل گاوا. یعنی مثلا باید یه از این دختر سفید پوست خوشگل که مثلا صبح من 6 بیدار میشم میخوام، چون میدونه که یادتون باشه گاو و گوسفند میرینن دیگه توی اون دامداریشون. صبح وقتی بلند شدم با این چوبای لبه‌دار دارم این گومه ها رو جمع میکنم، دوست دارم یه دختر با کفش کابویی، موهای بلوند، چشای آبی، یه سطل دستش باشه، بگم این چیه؟ بگم میخوام دو بایرم کنه. سامیار دیگه میخوام شیر بنوشم. دو بایرم همون دو. سامیار میان شمالی هست. دوست دارم اون دختره مثلا ساعت 6 صبح وقتی من دارم میرم گاوا رو جمع کنم بیارم بیرون کود کنم، چون بیرون 2 تا درخت تامسون کوچیکم زدم دیگه. دوست دارم اون کودای گاو بریزم زیر اون که اون درخت‌ها رشد بکنه. سامیار من چیکار میکنم اونجا؟ ها؟ من چیکار میکنم؟ تو داری اونجا فانوس سامیار میگه خب منم سامیار میگه آیسان منو تنها نذار. میگه آقا هالیوود رفتی هر جا رفتی منم همراه تو بیام، درسته یا نه؟ میگه من تازه به من اینجوری که گفت کنکش من تازه اومدم ول بکنه نیستم. گفتم سامیار تو چرا به من هالیوودی گفتی کنکش؟ گفت ایراد نره بذار یه بار بگم. گفتم ایراد نره یه بار اوکی. سامیار گفت خب الان تو که داری گوهای گوسفند میبری، خانومت داری شیر میدوشی، تکلیف من چیه؟ بودم چون من و تو با هم خیلی نزدیکیم یک فانوس نفتی دستتو میدم که فکر نه حواست باشه که همسایه حمله نکنه اونور با ما. آره آفرین چقدر حواسش هست، همه چی رو میدونه. میگه من فانوس نگه میدونم که همسایه نیادی و خدای نکرده کون گاو ما بذاره. واو بخور تو خواه بخور. بفرم
گفت که من به اونجایی میرسم که منم گاوو بدوشم. گفتم اون بستگی داره، حداقل با 10 جلسه تمرین باید بکنی، بعد یه امتحان قوه من و خانم آمریکایی من از تو میگیریم. اگر قبول شدی فانوس میزنی زمین، دوشک گاو میگیری میگیری. آقا ما سریال زیاد داریم، فعلا انرژی من تموم شد. بذار صبحونه بخورم، یه کافی بخورم، یه ذره سامیار بگم از من تعریف بکنه. سامیار من معروف هستم، شمال چی میگن، دوستات چی میگن. همه عاشق این گسچرا دیگه، با اذیت نکنی. تو الکی شدی دومین نفر معروف ایران بعد حاجی احمد سومی. تیکی تیکی خودشو رسون آمریکا، ببین کجا افتادی. اگه اینجوریه با اسلام بگیم جون چه لحجه‌ای داری تو بابا. آقا اومدم این پمپ بنزینه، این لاتاری که خریده بودم این $8 برده، میخوام این $8 رو بگیرم. میخوام این $8 رو بگیرم لاتاری. حالی به دلم افتاده من لاتاری میبرم، خدا میبرم. خفه شد دیگه او کس نند دیگه، مغز ما رو خوردی او. میخوام برم $20 دیگه هم بخرم، این $8 برده هم میخوام بخرم، یه بنزینم میخوام بزنم. یه ربع دیگه میرسم، نیم ساعت. آقا سلام خدمت رفقا، ما دیگه تقریبا یه 5 دقیقه دیگه میرسیم. انقدر این رفیق ما آقا سامیار خور و پف کرد و انقدر خورناس کشید و از موقعی که بهش گفتم شبیه امامزاده عبداللهی لج کرده، میگه تو چطور نگفتی من شبیه امامزاده سالم؟ گفتم آقا باشه، تو موقع بچه تهرون باشی اوکی. الان آقا تلفن گرفتم چند دایره، گفتن آقا این دکترایی که در اتاق عمل هستن وقتی مریض گرفتن کسر وی کردن، یعنی وا کردن، وسطش میخوان استراحت بکنن، استوریای تو رو میبینن. آقایون پزشک درست من صحبتهای پزشکی میکنم، یه سری تئوریای عمل میگم، ولی مریض گرفتیم مثل رشته خشکا وا کردیم دیگه، نگاه نکنه یارو تموم بکنه کیره خرش برای من که. آقای دکتر فدای شما من بشم دکتر جان. جان دکتر جان، مریض گرفتین چاک دادین از زیر گردن تا بالای خایش، تمام اصلاحشر یارو بیرونه، بعد تو میخوای استوریای آیسیوقا رو نگاه بکنی، چیزای پزشکی من. آخه من اون سری تو بوداپست به شما تو آخرین جلسه کلاس که همین آقا سامیار مبصر بود اونجا، سامیار یادت هست؟ مطرح کرده بودم، خطکش گرفتی آقای دکترا رو میگودی با خطکش میخوام بزنم. گفتم بذار بزنم. آفرین سامیار، آفرین. تنها امامزاده ای که فارسی صحبت میکنه، عربی صحبت نمیکنه. آره فدای شما من بشم، من دیگه سفارش نکنم. فدای شما، قشنگ بخیه که زدین بستین، دست باهاتون رو بشورین، یه ترا بندازین بالا، بشینین تو مطب استوریای امایسی رو نگاه بکنین، نه اینکه خدای نکرده مریض گردین کسیه‌ای کرد. چطور نمیتونم بیام ایران در بیمارستان بخشی قدم بزنم؟ بیمارستان بخشی داریم تهران؟ ها؟ توش دکتری هستی آقا؟ تو قائمشهر. اسم بیمارستان تو قائمشهر بود. ولیعصر. آقا سامیار میگه من اونجا دکتر بودم تو بیمارستان ولیعصر. چه بخشی بودی؟ جراحی قلب. این از دوستای پروفسور چیزه، دکتر ماندگاریناس میگه. 10 دقیقه دیگه میرسم. هی روزگار کدوم ولی داری میری، هر ولی که داری میری منو با رفیقای من همه رو با خودت ببر، منو با خودت ببر.
من به رفتن قانعم. بچه های سپاه پاسداران با یه ریش بزن کن دیگه به تو گرین کارت نمیدن که. گفتم باید بذاری بهت با خدا ریش بزن. اینا فکر میکنم بچه های بسیج محلی جایی هستی. من با حاجی گفتم حاجی نکنه یه اطلاعاتی باشه ایران اینو فرستاده بیاد تو ما ببینیم ما داریم چی. هنوزم شک داریم من حاجی به تو. یا ریشتو میزنه یه خالکوبی اینجا میزنه آیسی. الان میخوام یه پرسینگ اینجا بزنم. فرسینگ جای دیگه بهت میگم بزن بعدا سر فرصت. آقا خدایی بخوای سامی زد خوار گوشی رو گویید. گوشی رفت. ما ساعت 4 با حاجی جون میخوایم بریم ورزش بکنیم. برنامه خاصی ندارم تا هفته دیگه مسافرت برم دیگه. امشب اون دختره بود که میخواستم باش فابریک بشم، در شروع فابریک شدن. اون حالا دوباره میخواد بیاد امشب پیش من. من ساعت 8 اینا خونم. گوایسان امشب باید بیایم من تو کشی بگیریم. گفتم بیا. گفتم امشب بیا من آمادم. من با حاجی جون میرم تمرین میکنم. امروز میخوام با حاجی بگم فقط به من فیتل کسه یاد بده. فیتل کسه رو یاد داد. دختره اگه خواست من فتح پا بزنه من میخوام اون فن فیتل کسه اینو بزنم. از اینجا تا پیش سامیار اینو فیتل فسه ای کنم. فیتل کسه ای. آقا چاکر آقایون دیگه. عینک نیاوردم دهن چشم گاییده شد. نمیدونم چرا عینک نیاوردم.